و درود. با 22مین ویدیو از سری آموزش‌های اکسل در خدمت شما هستم. در ویدیوی قبلی به طور کامل با پای چارت‌های استاندارد آشنا شدیم. در این ویدیو قصد دارم دو نوع دیگه از خانواده پای چارت‌ها رو به شما آموزش بدم: دونات چارت‌ها و پای آف پای چارت‌ها، تا بتونید از اونها در جای درست به نحو درست استفاده کنید. برای مشاهده آموزش‌ها و ترفندهای قبلی اکسل میتونید به پلیلیست اکسل ما مراجعه بکنید که لینک اونو در انتهای ویدیو و در کپشن زیر همین ویدیو براتون قرار میدم. و شدیداً توصیه میکنم که آموزش‌های اکسل رو بعد از اینکه این ویدیو تموم شد داخل اکسل خودتون امتحان بکنید تا از خاطرتون نره. سلام و درود مجدد خدمت شما عزیزان. در ویدیو قبلی به طور کامل پای چارت ها رو یا همون نمودارهای دایره‌ای رو به شما آموزش دادم. اگر ندیدین حتما ابتدا اون رو ببینید. و حالا نکات تکمیلی این نمودارها رو خدمتتون عرض میکنم. اول روی نمودار کلیک میکنم تا این تب چارت دیزاین ظاهر بشه. به این قسمت میریم. در اینجا یه بخشی داریم به نام چنج چارت تایپ که میتونیم نوع در واقع نمودارمون رو بر اساس داده ها تغییر بدیم. این که کلیک بکنم کل نمودارها رو برای ما میاره. خب فعلا تو همین بخش پای کار داریم، بقیه رو توی درس‌های دیگه به شما آموزش میدم. اولیش که هیچ کار خاصی نداره، فقط شاید جنبه زیبایی ظاهری داشته باشه، تیر دی پای هست، یعنی همون سه‌بعدی هستن که اینو وقتی کلیک بکنم حالا تو این نموداره پیش‌فرضی که داره راحت‌تر نشون داده میشه چون اینجا زاویه‌اش کمی زیاد معلوم میشه. این رو به صورت سه‌بعدی به ما نشون میده. شکل‌های مختلفی داره، شما میتونید هر کدوم که خواستید انتخاب بکنید. چیز خیلی خاصی هم نداره. برای این دو بخش باید یه تغییری توی در نمودارمون تو جدولمون بدیم. من فعلا اول با گزینه آخر یا همون دونات چارت ها شروع میکنم. شما اگه دونات چارت رو انتخاب بکنید، اوکی بکنید، همونطور که میبینید حالت طوفانی پیدا میکنه. من یه تم دیگر رو براتون انتخاب میکنم. برای لیاتش هم تغییر میدم که این بهتر مشخص شه. اگر فقط از ظاهر دونات خوشتون میاد که هیچ کار تا همینجا تمومه. ولی این یه امکان جدیدتری هم داره نسبت به حالت دایره‌ای معمولی که شما میتونید دو تا دیتا رو با هم قاطی بکنید. مثلا من اینجا تعداد سفارش ها رو میتونم بهش اضافه بکنم. همونطور که قبلا توضیح دادم با بخش سلکت دیتا ما اینجا میتونیم یه دونه سیریس جدید بهش معرفی بکنیم. ادو میزنیم، سیریس نیم میگیم تعداد سفارش میخوایم باشه و سری از وری ها هم که وری ها رو با موس انتخاب میکنم. اوکی و اوکی. همینطور که میبینید در واقع این دیتای ما رو در دو شکل مختلف نشون داد. حالا یه نکته که وجود داره، فرض کنیم ما الان نمیخوایم حالت پرسنتیج و درصدی باشه، میخوایم عدد رقم رو نشون بده. ما دبل کلیک میکنیم روی این نوشته ها. همینطور که میبینید اینجا تنظیمات لیبل آپشن رو برامون میاره. من دوباره این لیبل رو یکیش انتخاب میکنم که همش انتخاب بشه. بعد تو همین قسمت لیبل آپشن میبینید اینجا پرسنتیج در واقع تیک خورده. ما میتونیم تیک اینو برداریم به جای تیک ولیو رو بزنیم. حالا میبینید که همون معادل مبلغ فروش رو برای ما جایگزین کرد. اینجا گزینه دیگه هم داره که به درد ما اینجا نمیخوره. حالا نکته که وجود داره اینه که شاید اگه برای اولین بار با این نمودار برخورده باشین که براتون تعجب بشه که خب این الان چی داره نشون میده. ببینید الان دایره بیرونیه همون سریوس دوم تعداد سفارش هاست که ما اضافه کردیم که به صورت درصد داره نشون میده. اگه من یک اینا رو انتخاب کنم ولیو رو بزنم میبینید که 64 26 اینا رو داره نشون میده. حالا من میذارم برای همین کارم به همون درصد خوبه. تعبیرش چجوریه وقتی شما دارید اینو نگاه میکنید؟ میگه مثلا تو دسته آفیس ساپلای $9800 درآمدمون بوده، ولی از لحاظ تعداد سفارشی بخوایم در نظر بگیریم 25% کل اینا رو در نظر میگیره. و همینجوری تک تک برای رنگ‌های دیگه فرنیچر و بقیه میگه انقدر دلاری دونه، یعنی یه نسبتی رو دایره این شکلی به شما نشون میده، یه نسبت بیرونی از لحاظ تعداد سفارشی رو به من نشون میده. ولی جا تو بعضی گزارش‌ها برای مدیران مثلا این دو مدل مهمه که ببینن که چطور میتونن اینو تحلیل بکنن. خب ببینیم سراغ اون دو نوع دیگه نمودار که باید یه تغییر کوچیکی تو این جدولمون انجام بدیم. قبل از مشاهده ادامه ویدیو
اگر این ویدیوی آموزشی براتون مفید هست لطفا لایک بکنید و اگر که میخواین آموزش‌های بعدی رو از دست ندین لطفا کانال رو سابسکرایب بکنید و خوشحال میشم نظراتتون رو برام در زیر همین ویدیو کامنت بگذارید. ممنونم. فرض میگیریم که تو این دسته‌بندی ما در یک مورد خاص زیر مجموعه هاش برای ما مهمه. مثلا تو اینجا بحث پوشاک، مثلا میخوایم ببینیم که زنونه، مردونه و بچگونه چجوری بوده. نکته اینه که اون وقت اون سرفصل اصلی رو دیگه باید از تو جدولتون بردارید. پس ما الان یه دونه پوشاک داریم که $3550 فروش داشته. حالا نمیخوام بشکنم به زیر مجموعهش. خب همینطوری که میبینید من این پوشاک رو به 3 دسته تقسیم کردم که جمع کلیش به همون عدد قبلی رسید. اول اینکه وقتی ابعاد جدول تغییر میکنه شما باید نمودار رو انتخاب بکنید تو هم بخش چارت دیزاین، سلکت دیتا و بیاین این ابعاد رو تغییرش بدین. یعنی من روی مبلغ فروش ادیت میکنم، عنوان که مهم نیست، سیریاس تغییر کرده و دوباره آپدیتش کنم تو اینجا، اوکی اینتر. و همینطور برای تعداد سفارش باید مقادیر این هم باید تغییر بدم، اصلاحش کنم، اوکی. و همینطور لیبل هاش بعد اینا هم تغییر بدم، اوکی. حالا این بروز شد. خب حالا میبینید که این به صورت نمودار دایره‌ای معمولی که همونطور که گفتم وقتی از 5 تا گزینه بیشتر میشه زیاد چهره جالبی نداره در اومد، در صورتی که ما دنبال این نبودیم دیگه. می‌خواستیم یه نموداری درست کنیم که این زیر مجموعه ها رو جداگونه نشون بده. چنج چارت تایپ رو میزنیم. حالا دو مدل داریم تقریبا مثل هم دیگه هست. حالا بهتون نشون میدم. خودشم زده پای و پای، یعنی نمودار پایی که از درون یه پای دیگه در اومده. اینه که انتخاب کنیم اوکی میکنیم. این حالا معمولا بعضی وقتا درست تشخیص میده، بعضی وقتا درست تشخیص نمیده. اما برای اینکه نمایش این بهتر بشه تو این تنظیمات که بهتون قبلا نشون دادم لیبل رو میارم میفرستم بیرون خود اینا نشون بده و همونطور که باز آموزش دارم روی اینا دبل کلیک میکنم، نیمشون رو میخوام اضافه کنه. دیگه در الان شروع شد. حالا من لجندم برمیدارم چون اولا وقتی اسم رو اضافه کردیم دیگه نیازی نداره که یه ذره بهتر معلوم بشه. همونطور که میبینی هر کدوم بخشا رو جداگونه تشخیص داد و حالا گفتم اگر یه موقعی درست تشخیص نداده بود ما الان سه تا گروه آخر رو می‌خواستیم تبدیل بشه به گروه جداگونه که خودش این کارو کرده، این سه تا رو جدا کرده و به واسطه یه دسته هادر تشخیص داده. اگر درست تشخیص نداده شما کلیک راست رو این می‌کردین، فرمت دیتا لیبل رو می‌زدین، ببخشید فرمت دیتا سیریاس رو می‌زدین و اینجا وقتی میاد یه گزینه دقت کنید داده value in second palette، یعنی که تو این پلات دوم سکند دومیه چند تا از این آیتما رو در نظر بگیره از انتها. خودش سه تا رو انتخاب کرده بود. حالا اگه اشتباه تشخیص داده بود یا مثلا اگه دو دسته بود چون تغییر میدادین دو دسته که متوجه بشه کدوما رو شما باید ببرین روی دومی که اینو انجام داده. دیگه اینجا یه اسم آدر میمونه، میتونید دستی روش کلیک بکنید، مثلا بزنید همون پوشاک یا اینکه میتونید سلول پوشاک انتخاب کنید. این تغییر پیدا میکنه و کار خاصی نداره. و شما اگر همون چنج چارت تایپ رو بزنید این کناری هم در واقع مثل همینه ولی اون ورش رو که به صورت پای نشون میده به صورت نمودار میله‌ای نشون میده. که کنم میبینید همون آدر رو پوشاک مردونه رو آورد تو سه دسته این شکلی به ما نمایش داد. و برای حسن ختام این بخش پایا کلا تو هر مدلش که شما باشه یه بار که کلیک میکنید روش کل نمودار رو انتخاب میکنه. اگر شما روی یه دونه از اینا تکی انتخاب بکنید، مثلا دیدید بعضی میخوان تاکید بکنن روی یه برش خاص، این رو جداگونه تغییرش بدیم میبرینش بیرون. دقیقا هم مثل پای، مثل کیک های پای میتونه جداگونه بعضی رو جدا کنه یا همه رو از هم دیگه جدا بکنید و دیگه نکته فکر نمی کنم مونده باشه.